جورج برنارد شا، نمایشنامه‌نویس، منتقد ادبی، فعال سیاسی و مبلغ سوسیالیست ایرلندی بود. او 60 نمایشنامه از خود به جای گذاشت و در آثارش تلفیقی از طنز معاصر و تمثیل تاریخی را به کار می‌برد. وی تبدیل به برجسته‌ترین نمایشنامه‌نویس دوران خود گردید و در سال 1925 برنده جایزه نوبل ادبیات و در سال 1938 جایزه اسکار را برای بهترین فیلمنامه اقتباسی دریافت کرد. در تاریخ 26 ژوئیه 1856 به دنیا آمد و در تاریخ 2 نوامبر 1950 چشم از جهان بست. از او به عنوان توانمندترین نمایشنامه‌نویس بریتانیایی پس از شکسپیر و نافذترین رساله‌نویس پس از جاناتان سویفت یاد می‌کنند. او تا مدت کمی پیش از مرگ به خلق آثار فراوانش ادامه داد و در 94 سالگی در حالی که از دریافت تمام نشانهای ملی خودداری کرده بود، از دنیا رفت. آزادی یعنی مسئولیت، به همین دلیل است که اکثر انسانها از آن می‌ترسند. بدون هنر، خامی واقعیت جهان را غیر قابل تحمل می‌کرد. زمانی که مردم می‌میرند، زندگی همچنان خنده‌دار است. همانطور که وقتی مردم می‌خندند، زندگی همچنان جدی است. همه ما به هم وابسته هستیم، همه روح‌های ما روی زمین. پادشاهان متولد نمی‌شوند، آنها با توهم مصنوعی ساخته شده‌اند. ظلم لذیذ خواهد بود اگر کسی بتواند نوعی ظلم را پیدا کند که واقعاً آسیبی نداشته باشد. چیزهایی که بیشتر مردم دوست دارند در مورد آنها بدانند، معمولاً به آنها هیچ ربطی ندارد. بهترین مکان برای یافتن خدا در باغ است. می توانید برای او در آنجا حفاری کنید. حواستان به دانش نادرست باشد، خطرناکتر از نادانی است. تعطیلات همیشگی تعریف خوبی از جهنم است. هیچ مردی که مشغول انجام یک کار بسیار دشوار است و آن را بسیار خوب انجام می دهد، هرگز عزت نفس خود را از دست نمی دهد. قدرت مردان را فاسد نمی کند، اما اگر احمقها در موقعیت قدرت قرار گیرند، قدرت را فاسد می کنند. گاهی حق با اقلیت است، در حالی که اکثریت همیشه اشتباه می کنند. عشق اول فقط شامل کمی حماقت و مقدار زیادی کنجکاوی است. در این دنیا برای کسانی که از آن می ترسند، همیشه خطر وجود دارد. تنها بزرگترین مشکل در ارتباط این توهم است که اتفاق افتاده است. اگر باید خود را به عنوان یک درس در برابر فرزندان خود نگه دارید، خود را به عنوان یک هشدار و نه به عنوان مثال نگه دارید. خیلی سخت است که وقتی کسی صمیمانه می‌خواهد کار درست انجام دهد، بدونیم که چه باید کرد. هیچ چیز خطرناکتر از وجدان یک انسان متعصب نیست. اگر نمی توانید از شر اسکلت خانواده خلاص شوید، می توانید آن را به رقصیدن درآورید. مراقب مردی باشید که ضربه شما را به شما برنمیگرداند. او نه شما را می بخشد و نه اجازه می دهد خودتون را ببخشید. موفقیت این نیست که هرگز اشتباه نکنید، بلکه این است که یک اشتباه را برای بار دوم تکرار نکنید.
تعداد بسیار کمی از مردم می توانند هزینه این که فقیر باشند را بپردازند. جوانی برای جوان تلف می شود. اگر هیچ اشتباهی در دنیا وجود نداشت، هیچ کاری برای ما وجود نداشت که انجام دهیم. زمانی که تصمیم بگیریم عمل کنیم، اما نسبت به مسائل واکنش نشان ندهیم، احتمالات بسیار زیاد است. انسان‌ها نه به نسبت تجربه، بلکه به نسبت ظرفیت تجربه، عاقل هستند. ما باید همیشه در مورد چیزها فکر کنیم و باید در مورد چیزها اونطور که هستند فکر کنیم، نه اونطور که گفته می شود. کسی که می تواند انجام می دهد، کسی که نمی تواند آموزش می دهد. در زندگی دو تراژدی وجود دارد. یکی این است که میل قلبی خود را از دست بدهید. دیگری به دست آوردن آن است. عمری که صرف اشتباه کردن شود، نه تنها شرافتمندانه تر است، بلکه مفیدتر از عمری است که صرف انجام هیچ کاری نمی شود. سکوت کاملترین چهره تمسخر است. همه حقایق بزرگ با کفر آغاز می شوند. تمام کارهای واقعاً فکری طنز است. با دیگران آنطور که انتظار دارید با شما برخورد نکنند، برخورد نکنید، ممکن است سلیقه آنها متفاوت باشد. عشق اغراق ناخالص تفاوت بین یک نفر و بقیه است. زندگی سطح همه انسانها را تعیین می کند، مرگ افراد برجسته را آشکار می کند. برای دیدن صورت خود از آینه شیشه‌ای استفاده می کنید، اما برای دیدن روح خود از آثار هنری استفاده می کنید. پیشرفت بدون تغییر غیر ممکن است و کسانی که نمی توانند نظر خود را تغییر دهند، نمی توانند هیچ چیز را تغییر دهند. نجیب زاده کسی است که بیشتر از چیزی که از دنیا می گیرد، به دنیا می دهد. هیچ کاری ارزش انجام دادن ندارد، مگر اینکه عواقب آن جدی باشد. مراقب باشید آنچه را که دوست دارید به دست آورید، وگرنه مجبور خواهید شد آنچه را که به دست می آورید دوست داشته باشید. زندگی این نیست که خودت را پیدا کنی، زندگی این است که خودت را بسازی. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.